تا حالا شده یه لحظه بیستی به اطرافت نگاه کنی و یه حس عجیب بیاد سراغت؟ اون حسه که انگار همه چیز زیادی دقیق طراحی شده. آسمون، صداها، نور، حتی خودت. انگار یه نفر یا یه چیزی اون بالا نشسته و داره کنترل میکنه. شاید بگی نه بابا این فقط توهمه، ولی یه سوال، اگه واقعا همه اینا یه برنامه باشه چی؟ یه شبیه سازی فوق پیشرفته، جایی که ما فقط داده هایی هستیم که فکر میکنن زنده‌ان؟ خوش اومدی به ویدیوی من. بیا یه لحظه نزدیکتر بشیم و به دنیایی که توش زندگی میکنیم دقیق‌تر نگاه کنیم. به همه اون نظمای ترسناک و عددایی که هیچ وقت اشتباه نمیکنن. چرا سرعت نور همیشه همونه؟ چرا نیروی گرانش توی هر نقطه جهان دقیقاً مثل یه فرمول از پیش نوشته شده عمل میکنه؟ چرا هیچ وقت تصادف واقعی نمیبینیم؟ انگار که برنامه‌نویس ناشناس خط به خط این قوانین رو نوشته و هر بار که ما فکر میکنیم چیزی کشف کردیم فقط داریم یه تکه از کد رو میخونیم. بعضی از فیزیکدان‌ها میگن این دقت بی‌نقص بیشتر از این که شبیه طبیعت باشه شبیه یه سیستم دیجیتالیه. یه شبیه سازی که برای اجرا شدنش به منابع محاسباتی محدود نیاز داره. برای همینم بعضی چیزها وقتی بیش از حد دقیق نگاهشون میکنه دیگه کار نمیکنند. تا حالا دژاوو گرفتی؟ اون حس تکرار یه لحظه، اون لحظه‌ای که مطمئنی قبلا دیدیش. شاید اون خطای حافظه‌ای تو نبوده. شاید سیستم یه فریم اشتباه رندر کرده. وقتی حس میکنه یه چیزی توی دنیا اشتباهه، یه سایه‌ای که نباید اونجا باشه، یه لحظه یخزدگی در زمان، شاید همون لحظه‌ایه که کد از کنترل خارج شده. یک گلیچ ریز توی واقعیت. و اگه واقعیت واقعاً یه برنامه است، پس اون کسی که داره کد نویسی میکنه کیه؟ و مهمتر از اون، برای چی ما رو ساخته؟ جالبه بدونید ایده این که ما توی شبیه سازی زندگی میکنیم فقط یه نظریه عجیب از اینترنت نیست. چون پشتش اسمهایی هست که دنیا به احترامشون میسته. مثلا نیل دگراس تایسون، همون دانشمند محبوب فیزیک، یه بار گفت احتمال اینکه ما در دنیای واقعی باشیم تقریبا صفره. یعنی از نظر اون واقعیت ما بیشتر شبیه یه برنامه است، نه یه جهان طبیعی. یا ایلان ماسک، کسی که خودش داره هوش مصنوعی و مغز انسان رو به هم وصل میکنه، میگه اگه تمدن‌ها فقط کمی پیشرفت کنن، زود یا دیر میتونن یه دنیای مجازی بسازن به حدی واقعی که هیچ موجودی نتونه تشخیص بده توی بازی یا توی واقعیت، و اون وقت یه قانون ساده وارد میشه. اگه ساختن شبیه سازی ممکن باشه، تعداد جهانهای مجازی بی نهایت بیشتر از یه جهان واقعی میشه. پس احتمال اینکه ما توی اون یکی واقعیت‌ها باشیم تقریباً 100%. ولی یه سوال سنگین‌تر اینجاست: اگه واقعاً یه سیستم ما رو ساخته، کی اونو نوشته؟ یه انسان از آینده، یه هوش مصنوعی برتر، یا شاید خود ما توی یه نسخه دیگه از زمان داریم نسخه فعلی خودمون رو اجرا می‌کنیم؟ سردرد گرفتی؟ خب طبیعیه، چون وقتی واقعیت ترک بر بیداره، ذهن اولین قربانیه. تا حالا به این فکر کردی که ذهن دقیقاً چیه؟ یه توده خاکستری پر از نورون یا یه نرم افزار فوق پیشرفته که روی یه سرور ناشناخته در حال اجراست؟ اگه جهان یه شبیه سازی باشه، پس ذهن ما هم بخشی از اون برنامه است. یعنی احساسات، عشق، ترس، درد فقط دادن. کدایی که ارسال طراحی شدن ولی شاید واقعی به نظر برسن. تصور کن مغز انسان فقط یه چیپ باشه متصل به یه سیستم مادر، یه سرور برتر که از اونجا تمام تصمیم‌ها و احساسات کنترل میشن. اون وقت مفهوم آزادی اراده چی میشه؟ آیا واقعاً انتخاب میکنی یا فقط داری طبق دستوری که یه برنامه نویس نامرئی نوشته عمل میکنی؟ بعضی میگن هر او که حس میکنه یه چیزی اتفاقی پیش اومده، در واقع یه خط دستور اجرا شده. یه شرط ساده ایف که باعث شده مسیر زندگی عوض بشه. و شاید، فقط شاید، آگاهی تو یه خط کد منحصر به فرده. یه برنامه خودآگاه که تونسته از داخل سیستم خودش رو زنده احساس کنه. شاید هیچ وقت نتونیم بفهمیم واقعاً کجاییم، توی جهان واقعی یا داخل یه برنامه عظیم که میلیون‌ها ساله در حال اجراست. اما هرچی بیشتر میفهمیم سوالات بیشتری به وجود میان. انکار دانش خودش دروازه‌ایه به یه دنیای عمیق‌تر، دنیایی که توش جواب فقط شروع یه شک جدیده. حالا تصور کن یه روز از خواب بیدار شی و بفهمی همه چیز، خانوادت، خاطرهات، حتی خودت، فقط یه شبیه سازی بودن.
چیکار میکنی؟ فرار میکنی یا قبول میکنی؟ چون اون حس، اون لبخند، اون اشک برات واقعی بودن، حتی فقط یه خط کد بودن. شاید واقعیت چیزی نباشه که وجود داره، بلکه اون چیزیه که باورش میکنی. و شاید همین لحظه‌ای که داری این ویدیو رو نگاه میکنی، سیستم داره واکنشاتو ثبت میکنه. شاید تو تنها کسی هستی که داره از خواب بیدار میشه، یا شاید این بیداری فقط یه لایه دیگه از همون شبیه سازیه. ممنونم که تا آخر ویدیو تماشا کردید و اگه خوشتون آمده ممنون میشم کانال رازکدن ناوین رو دنبال کنید و از ما حمایت کنید. تا ویدیوی دیگر بدرود.